پولاریزاسیون یک مفهوم اساسی در عملکرد الکترود هاست. پدیده‌ای که میتونه باعث تعیین سرعت خوردگی بشه، بازده باتری ها رو کاهش بده و یا حتی عملکرد پیل های سوختی رو تحت تاثیر قرار بده. امروز میخوایم بررسی کنیم که چطور سه نوع اصلی پولاریزاسیون میتونن قطبش الکترود رو تغییر بدن و چرا درک این مفهوم کلید اصلی طراحی سیستم های الکتروشیمیایی کارآمدتر هست. در منحنی های پولاریزاسیون پتانسیودینامیک ما با دو ناحیه اصلی در نمودار مواجه هستیم. ناحیه اول که مربوط هست به پتانسیل های مثبت‌تر از پتانسیل خوردگی نمونه، ما پولاریزاسیون آنودی رو خواهیم داشت. در این ناحیه و در این پتانسیل ها فلز در معرض اکسیداسیون قرار گرفته و در نتیجه الکترون از دست خواهد داد. با افزایش پتانسیل در جهت مثبت، جریان آنودی یا به عبارت دیگه نرخ اکسیداسیون فلز افزایش خواهد یافت. دو تا ویژگی هم ممکنه در این بخش از نمودارها مشاهده بشه. اولیش ناحیه تافل هست که در حقیقت رفتار خطی منحنی پتانسیل بر حسب لگاریتم دانسیته جریان رو شما تو این ناحیه ملاحظه خواهید کرد و یا ممکنه در برخی از نمونه ها خاصیت پسیواسیون ایجاد بشود. در چنین شرایطی شما یک افت شدید در دانسیته جریان رو در یک پتانسیل مشخص در نتیجه تشکیل یک لایه پسیو بر روی نمونه خواهید داشت. اما منطقه دوم که مربوط هست به پتانسیل های کمتر از پتانسیل خوردگی نمونه، ما ناحیه پولاریزاسیون کاتودی رو خواهیم داشت. در این ناحیه واکنش های احیایی بر روی سطح الکترود رخ میدن. هرچقدر پتانسیل منفی تر باشد، دانسیته جریان کاتودی در سیستم ما افزایش خواهد یافت. در این بخش از نمودارها هم در مورد برخی از نمونه ها شما ممکنه یک ناحیه‌ای رو ببینید که در اون با کاهش پتانسیل در جهت منفی شما هیچ افزایشی در دانسیته جریان کاتودی مشاهده نخواهید کرد که این جور موارد رو نسبت میدن به محدودیت هایی که در انتقال جرم برای برخی از نمونه های مؤثر در انجام واکنش های کاتودی نظیر اکسیژن وجود دارد. اما برای اینکه مفهوم پولاریزاسیون رو به درستی متوجه بشیم، لازمه که در ابتدا با مفهومی تحت عنوان پتانسیل الکترود آشنا بشیم. فرض کنید الکترودی از جنس روی به عنوان یک فلز فعال رو در داخل یک محلول آبی سولفات روی قرار بدیم. در چنین شرایطی اتم‌های روی تحت فرایند اکسیداسیون قرار گرفته و تبدیل میشن به یون‌های روی و تعدادی الکترون‌های آزاد بر روی الکترود باقی خواهند بود. در این شرایط بر روی سطح الکترود واکنش‌های اکسیداسیون و احیا به صورت همزمان انجام میشن. یعنی یک تعدادی از اتم‌های روی با از دست دادن الکترون تبدیل به یون روی شده و وارد محلول میشن و از طرف دیگه به صورت همزمان تعدادی از یون‌های روی با دریافت الکترون تبدیل به اتم‌های روی شده و بر روی سطح الکترود رسوب خواهند کرد. در مراحل ابتدایی که شما الکترود رو در داخل محلول قرار میدید، نرخ اکسیداسیون از نرخ احیا بالاتره که این موضوع باعث میشه که شما افزایش غلظت یون‌های روی رو در داخل محلول داشته باشید. نهایتاً شرایط تعادلی با گذشت زمان در شرایطی ایجاد خواهد شد که نرخ اکسیداسیون گونه‌ها و نرخ احیای یون‌های موجود در محلول با هم برابر باشند. برای فلز روی شرایط تعادلی در حالتی ایجاد میشه که عملاً تعداد الکترون‌های اضافی بر روی سطح بیشتر باشه. فلز روی فلز فعالی هست، فرایند اکسیداسیونش غالب هست. در نتیجه شرایط تعادلی شما زمانی هست که میزان زیادی از اکسیداسیون روی انجام
شده باشد. این موضوع و فرایندهای اکسیداسیون و انجام فرایندهای اکسیداسیون و احیا به صورت همزمان بر روی سطح نمونه یک لایه دوگانه الکتریکی بر روی سطح ایجاد میکنه. لایه دوگانه الکتریکی در حقیقت ردیفی از گونه‌های باردار هست که در فصل مشترک فلز الکترولیت قرار گرفتن. خب شکل رو اگر نگاه کنیم میبینیم که سطح یک فلز میتونه با دریافت الکترون و یا از دست دادن الکترون به صورت منفی یا مثبت باردار بشه. وجود بار در بخش فلزی فصل مشترک با توزیع یونها در بخش الکترولیت فصل مشترک متعادل میشه. به عبارت دیگه شما دو ردیف از گونه‌های باردار با بار مخالف رو خواهید داشت که این موضوع رو بهش لایه دوگانه الکتریکی میگن. وجود لایه دوگانه الکتریکی و یا به عبارت درست‌تر وجود دو ردیف از گونه‌های باردار با بار مختلف باعث ایجاد یک اختلاف پتانسیل در فصل مشترک الکترود با الکترولیت خواهد شد. این همون چیزی که بهش میگن پتانسیل الکترود. بنابراین پتانسیل الکترود اختلاف پتانسیلیه که بین الکترود و الکترولیت ایجاد میشود. اگر شرایط سیستم الکتروشیمیایی شما در شرایط استاندارد قرار گرفته باشید، به عبارت دیگه گونه‌های الکتروشیمیایی درگیر در اون واکنش‌های الکتروشیمیایی در شرایط استاندارد باشن، غلظت 1 مولار داشته باشن، دمای سیستم الکتروشیمیایی شما 298 کلوین باشد و فشار برابر با 1 اتمسفر، پتانسیل الکترود رو در چنین شرایطی پتانسیل الکترود استاندارد میگن و با E0 نمایش میدن. نکته مهمی که دیگری که لازم است در مورد پتانسیل الکترود بهش توجه کنیم اینه که پتانسیل الکترود معمولاً به تنهایی قابل اندازه‌گیری نیست، بلکه پتانسیل الکترود رو در قیاس با یک الکترود دوم که بهش الکترود مرجع گفته میشه اندازه‌گیری میکنن. این الکترودهای مرجع رو هم آشنا هستید، میتونه الکترود استاندارد هیدروژن باشه، میتونه الکترود کالومل باشه، الکترود مسولفات باشه که بسته به کاربرد و بسته به جایی که از این الکترودها میخوان استفاده کنن میتونید از الکترودهای رفرنس مختلفی استفاده کنید. در ادامه این تصویر در واقع نشون داده شده که چرا ما برای اندازه‌گیری پتانسیل یک الکترود لازم هست که از یک الکترود مرجع هم استفاده کنیم. از نقطه S که دقیقاً یک نقطه خارج از فصل مشترک خارج از لایه دوگانه الکتریکی تشکیل شده بر روی سطح فلز شروع میکنیم، یک سیکل بسته رو در سیستم الکتروشیمیایی طی میکنیم و میرسیم به نقطه S. در چنین شرایطی هیچ اختلاف پتانسیلی در طی این مسیر در مجموع نباید وجود داشته باشه، چون از یک نقطه حرکت کردیم و به همون نقطه رسیدیم. نهایتا میتونید ملاحظه کنید که V یا ولتاژی که در سیستم وجود داره که نشون دهنده پتانسیل الکترود هست با استفاده از الکترود مرجع قابل اندازه‌گیری خواهد. در اسلایدهای قبلی مشاهده شد که پتانسیل الکترود در نتیجه ایجاد لایه دوگانه الکتریکی در فصل مشترک الکترود و الکترولیت ایجاد می شود. به عبارت دیگه تعادل بین واکنش‌های اکسیداسیون و احیا وقتی در یک سیستم الکتروشیمیایی ایجاد شد، شما نهایتاً یک اختلاف پتانسیلی بر روی سطح الکترود خواهید داشت که بهش گفتیم پتانسیل الکترود. اما اگر از الکترود ما بنا به دلایلی جریان عبور کنه، عبور جریان باعث میشه که این لایه دوگانه الکتریکی تعادلش به هم بخوره. چه اتفاقی میفته؟ در چنین شرایطی در فرایندهای خوردگی یا در فرایندهای سایر فرایندهای الکتروشیمیایی تغییر در پتانسیل الکترود
میتونه منجر به تغییر در سرعت واکنش‌های آنودی و کاتودی بر روی سطح بشه. یون‌های فلزی باید از داخل لایه دوگانه الکتریکی عبور کنند و وارد محلول بشن و از طرف دیگه گونه‌های فعال الکتروشیمیایی موجود در الکترولیت باید از داخل این لایه دوگانه عبور کنند و با رسیدن به سطح فلز فرآیندهای خوردگی رو ایجاد کنند. در نتیجه عبور جریان و به هم خوردن تعادل لایه دوگانه الکتریکی پتانسیل الکترود دستخوش تغییر میشه و این تغییر پتانسیل الکترود در نتیجه عبور جریان رو ما بهش میگیم پولاریزاسیون. پولاریزاسیون میتونه هم آنودی باشه هم کاتودی باشه. پولاریزاسیون آنودی به مفهوم تغییر پتانسیل الکترود به سمت مقادیر مثبت‌تره. توی نمودار پولاریزاسیون پتانسیودینامیک اگر خاطرتون باشه منطقه بالای پتانسیل خوردگی یا به عبارت دیگه منطقه‌ای رو که پتانسیل الکترود در اون منطقه مثبت‌تر از پتانسیل خوردگی بود ما گفتیم ناحیه پولاریزاسیون آنودی. اما پولاریزاسیون کاتودی به مفهوم تغییر پتانسیل الکترود به سمت مقادیر منفی‌تر است، به نحوی که الکترود رفتار کاتودی بیشتری از خودش نشون. به طور کلی ما 3 نوع پولاریزاسیون در سیستم‌های الکتروشیمیایی رو باهاش مواجه هستیم. اولین نوع پولاریزاسیون اکتیواسیون یا پولاریزاسیون فعالیت هست. پولاریزاسیون اکتیواسیون در نتیجه وجود سد انرژی در مقابل واکنش‌های الکتروشیمیایی که بر روی سطح الکترود رخ میدن ایجاد می‌شود. دلیل اصلی این مسئله سینتیک آهسته برخی از فرآیندهای انتقال باری هست که در فصل مشترک الکترود و الکترولیت باش مواجه هستیم. در اسلایدهای بعدی ما به طور دقیق‌تر اینها رو با هم بررسی خواهیم کرد. نوع دوم پولاریزاسیون غلظتی هست. پولاریزاسیون غلظتی زمانی ایجاد می شود که در واقع نرخ فرایندهای انتقال جرم گونه‌های فعال الکتروشیمیایی از سطح الکترود و یا به سمت الکترود آهسته باشه. دلیل اصلی ایجاد این پولاریزاسیون ایجاد یک منطقه فقیر یا غنی از گونه‌های الکتروشیمیایی در نزدیکی سطح الکترود است. و نوع سوم پولاریزاسیون اوهمی هست. این پولاریزاسیون یا این نوع قطبش در نتیجه افت ولتاژ ناشی از مقاومت الکتریکی الکترولیت، خود الکترود و یا اتصالاتی که بین اینها در سیستم الکتروشیمیایی وجود دارند ایجاد میشه. مقاومت محلول، مقاومت ماده الکترود و یا مقاومت مدار خارجی اصلی ترین عامل ایجاد این نوع از پولاریزاسیون خواهد. برای بررسی دقیق‌تر مفهوم پولاریزاسیون، هر یک از پولاریزاسیون های آنودی و کاتودی در دو حالت پولاریزاسیون اکتیواسیون و پولاریزاسیون غلظتی در اینجا مورد بررسی قرار میگیره. واکنش اکسیداسیون آهن رو در نظر بگیرید. فرض کنید اکسیداسیون آهن به یون‌های آهن به آهستگی انجام بشه. در چنین شرایطی سرعت خروج الکترون ها از فلز بیشتر از سرعت انحلال اتم های آهن خواهد بود. این موضوع به مفهوم کاهش غلظت الکترون ها در بخش فلزی فصل مشترک است که در نتیجه پتانسیل الکترود در اثر پولاریزاسیون فعالیت آنودی مقادیر مثبت‌تری خواهد داشت. اما در شرایط پولاریزاسیون فعالیت کاتودی بر روی سطح الکترود واکنش‌های کاتودی به عنوان مثال واکنش احیاء هیدروژن در حال انجام است. فرض کنید
سرعت احیاء هیدروژن بر روی کاتود کمتر از میزان الکترون های وارد شده به سطح کاتود باشه. دقت داشته باشید که واکنش احیاء هیدروژن بر روی سطح کاتود یک واکنش دو مرحله ای است. ابتدا یون های هیدروژن با دریافت الکترون تبدیل میشن به اتم های هیدروژنی که بر روی سطح جذب شدن و نهایتا اتم های هیدروژن با ترکیب با هم تبدیل میشن به مولکول هیدروژن. در شرایطی که شما سرعت احیاء هیدروژن کمتری در مقایسه با الکترون های وارد شده به سطح کاتود داشته باشین، این موضوع تجمع الکترون ها در سطح کاتود رو در پی خواهد داشت. به بیان دیگر، تجمع الکترون ها بر روی سطح کاتود منجر به پولاریزاسیون فعالیت کاتودی خواهد شد. خب مشاهده می‌کنیم که در پولاریزاسیون فعالیت چه در شرایط آنودی و چه در شرایط کاتودی، اون موضوعی که باعث تغییر پتانسیل الکترود میشه انجام آهسته یکی از واکنش‌های الکتروشیمیایی در اثر وجود سد انرژی بالا در برابر انجام اون واکنش است. اما بریم سراغ پولاریزاسیون غلظتی. مجدد واکنش اکسیداسیون آهن رو در نظر بگیرید. این بار فرض کنیم محصولات ناشی از واکنش آنودی آهن یا به عبارت دیگه همون یونهای آهن با سرعت کمی از سمت فلز به داخل محلول نفوذ میکنند. در چنین شرایطی تجمع یونهای آهن دارای بار مثبت رو بر سطح نمونه خواهیم داشت و این موضوع منجر به مثبت‌تر شدن پتانسیل الکترود یا به عبارت دیگه پولاریزاسیون غلظتی آنودی الکترود خواهد شد. اما در شرایط کاتودی مجدد واکنش احیاء هیدروژن رو بر روی سطح در نظر میگیریم. در شرایطی که یونهای هیدروژن با سرعت کمی در داخل لایه دوگانه الکتریکی به سمت کاتود حرکت کنند، ما نهایتاً تجمع الکترون ها در بخش فلزی فصل مشترک رو خواهیم داشت. تجمع الکترون ها منجر به منفی تر شدن پتانسیل الکترود و یا به عبارت دیگه پولاریزاسیون غلظتی کاتودی الکترود خواهد شد. خب میبینیم که در پولاریزاسیون غلظتی برخلاف پولاریزاسیون فعالیت، عاملی که باعث تغییر پتانسیل الکترود در هنگام عبور جریان میشه نه سد انرژی واکنش بلکه فرایندهای انتقال جرمی هست که در داخل فصل مشترک الکترود و الکترولیت انجام میشه. یعنی نفوذ آهسته یونهای آهن به داخل محلول و یا نفوذ آهسته یونهای هیدروژن به سمت الکترود برای انجام واکنش احیا. این دو عامل انتقال جرم منجر به تغییرات پتانسیل الکترود در پولاریزاسیون غلظتی خواهند شد. نوع آخر از پولاریزاسیون اوهمی هست. پولاریزاسیون اوهمی در یک محلول عمدتاً به دلیل عدم امکان قرار دادن الکترود مرجع بر روی سطح الکترود کاری ما ایجاد میشه و ناشی از مقاومتی هست که در فاصله بین الکترود کاری و الکترود مرجع ما وجود خواهد داشت. برای کاهش پولاریزاسیون اوهمی راهکارهایی که وجود داره، یکی از مهمترین هاش استفاده از لوله های موئین در سیستم های الکتروشیمیایی هست. پولاریزاسیون اوهمی عمدتاً در محلول هایی با هدایت الکتریکی بالا مثل اغلب محلول های آبی قابل صرف نظر کردن هست، اما در محلول هایی با هدایت الکتریکی پایین مثل محلول های آلی
و یا یک سری از خاک ها ما پولاریزاسیون عمومی میتونه نتایجی رو که به دست میاریم دستخوش تغییرات زیادی بکنه. یه نکته مهمی که وجود داره اینه که اگر پولاریزاسیون عمومی یا همون افت ولتاژ عمومی ناشی از وجود یک فیلم سطحی بر روی سطح فلز باشه، این فیلم عملاً به عنوان بخشی از سیستم الکتروشیمیایی در نظر گرفته میشه و پتانسیل الکترود مربوط به تمام سیستم فلز، فیلم و محلول در نظر گرفته میشه. و در نهایت برای نشون دادن مقدار پولاریزاسیون ما از یک ترمی استفاده میکنیم تحت عنوان اوور ولتاژ، اوور پتانسیل یا فراولتاژ هم بهش گفته میشه. با اتا نمایشش میدن. اتا برابر است با ای منهای ای صفر. ای پتانسیل الکترود هست در شرایطی که جریان از الکترود عبور میکنه و ای صفر پتانسیل الکترود هست در شرایطی که هیچ جریانی از الکترود عبور نخواهد کرد، به که بهش پتانسیل مدار باز، پتانسیل استراحت یا رست پتانسیال و یا پتانسیل خوردگی هم گفته میشه.